سلام به اولین ویدیوی کانال یوتیوب من. خیلی خوش اومدید. بریم با هم مراحل این ترمیم رو ببینیم. اول از همه لاکشلا رو پاک میکنیم و حجم موادمون رو هم کم میکنیم. بعد با پوشر کوتیکول ها رو عقب میزنیم. به زاویه پوشر توجه کنید. بعد با صحن سنباده‌ای روی ناخن رو خط و خش میندازیم. اگه جای ناهمواری دارید صافش میکنیم. حالا با فلز اشکی مانیکورمون رو انجام میدیم. من روی یک جهت مانیکور میکنم ولی شما میتونید جهت دستگاه رو تغییر بدید. بعد با 2 میل اول قیچیمون پوستایی که اضافه هست رو میچینیم. فقط توجه کنید که این مرحله رو با دقت انجام بدید که باعث ایجاد درد و خونریزی برای مشتری نشه. اینجا خاکای اضافه ناخن رو با پد و کلینزر پاک میکنیم و به ترتیب نوبت زدن دهیدراتور، پرایمر و بیس میشه. فقط توجه کنید که پرایمر و بیستون رو با فاصله 1 میل از اطراف ناخنتون بزنید که باعث لیفت و شوره موادتون به اطراف نشه. حالا یک لایه راهنما از صاف ژلتون روی ناخن بکشید و بعد حجم اصلی موادتون رو تخلیه کنید و با قلم لاینر اون رو به اطراف هدایت کنید تا جایی که بلیک کارتون به خوبی مشخص بشه و بعد میره دستگاه و برای 30 ثانیه خشک میشه. توجه کنید که فقط با تمرین بیشتر میتونید سرعت عملتون رو بالا ببرید تا از شوره کردن موادتون به اطراف جلوگیری کنید. حجم مواد من به خوبی قرار گرفته، اما من برای اطمینان بیشتر یه دور سطحی هم سوهان کشی انجام میدم و بعد دست رو برمیگردونم تا از زاویه دید مشتری هم تقارن و صافیش رو چک کنم. هر جایی که ناهمواری داره رو با حرکات رفت و برگشتی سوهان دستیتون از بین ببرید. بعد از اون با بافر خط و خشایی که ایجاد کرده بودم و مفتر میکنم تا این لاک تمیز داشته باشم. حالا دست رو برمیگردونم و با سوهان حجم زیر ناخن رو کم میکنم و در آخر سوهان چک میزنم و میریم برای اجرای لاک. کلا تو 2 مرحله انجام میشه و هر بار یک لایه نازک رو روی ناخن پیاده میکنیم تا به خوبی تو دستگاه خشک بشه. برای لایه سومی آیس کهکشانی انتخاب کردیم و با مگنت آیس‌ها رو به قسمتی از ناخن که میخوایم هدایت میکنیم. حالا با فشار کم و در حد مات شدن رو شستامون رو بافر میکشیم و بعد میریم سراغ طراحی که مشتری خودش انتخاب کرده بود. من برای مواد این طراحی از ترکیب بیس و کروم استفاده کردم. شما میتونید از متال ژل ها هم استفاده کنید. راستی اگه از این سبک محتواها خوشتون میاد برام کامنت بذارید تا با جزئیات بیشتری براتون بسازمش. حالا بعد از اینکه طراحیتون رو کامل کردین دست رو 60 ثانیه خشک کنید و در آخر هم نوبت زدن تاپ شاینمونه. حالا اگه میخواین از کارتون تولید محتوا کنید میتونید با روغن عکاسی کوتیکولاتون رو ماساژ بدید و تمام. کار شما به همین زیبایی و ظرافت انجام شده. امیدوارم که از نتیجهش لذت برده باشید.